سلام، من دوباره برگشتم با یه ویدیوی دیگه. به دلایل مجبور بودم مدتی از فضای مجازی دور باشم که امروز بخشی از این دلایل رو باهاتون به اشتراک میذارم. اول از همه مشغول درس و امتحان بودم و در این میون در اسفند ماه 1402 به خونه جدیدمون اسباب کشی کردیم و حدوداً 1 ماه بعد ماشین کوچولوی قدیمیمون رو فروختیم و یک ماشین برقی خریدیم. بعد از خرید ماشین تصمیم گرفتیم یه سفر جاده‌ای داشته باشیم. به کجا؟ برلین، شهری پر از عجایب، ماجراجویی و تاریخی. از استان برن تا برلین حدوداً 2000 کیلومتر راه بود و از اونجایی که مسیر طولانی بود در میانه های راه در شهر فرانکفورت خوابیدیم و روز بعد به راهمون ادامه دادیم. برلین یکی از شهرهایی بود که همیشه در لیست هر دوی ما بوده و از مهمترین دلایلش هم دیدن تاریخ این شهر بود. یکی از اولین جاهایی که رفتیم دیوار برلین بود که من رو خیلی تحت تاثیر خودش قرار داد. هنوز هم میشد رد گلوله ها رو بر تن این دیوار دید. یکی از غیر انسانی ترین ساخته های بشر که باعث جدایی هزاران نفر شد. پیر، جوان، پدر، مادر، کودک. صدها نفر پای این دیوار جانشان را از دست دادند. در ماه‌های اول سال 1961 سربازها با کشیدن سیم خاردار تلاش می‌کردند تا مرزی را ایجاد کنند و خیلی سریع این سیم خاردار تبدیل به یک دیوار بتونی شد. این دیوار در عرض چند ماه ساخته شد و باعث جدایی شرق از غرب به مدت 28 سال شد. مکان دوم چک پوینت چارلی بود که یکی از مهمترین مرزهای برلین شرقی و غربی است. در تاریخ 1961 یک دیپلمات آمریکایی توسط ماموران آلمان شرقی متوقف شد، در حالی که قصد داشت وارد برلین شرقی شود و وی را به آلمان شرقی راه ندادند. در پاسخ به این حرکت آمریکا برای قدرت نمایی تانک‌های خود را در مرز مستقر کرد و چندی بعد شوروی هم پاسخی مشابه داد و با تانک‌های خود در این مکان مستقر شد. حدوداً 16 ساعتی اوضاع پرتنش بود. رئیس جمهور وقت آمریکا جان اف کندی با نیکیتا خروشچف از شوروی به مذاکره مخفیانه پرداخت و از جنگ جهانی سوم جلوگیری کرد. یکی از خوبی‌های شهر برلین اینه که کلی موزه‌های تاریخی و هنری داره و همچنین یک کتابفروشی ایرانی که سر زدن بهش خالی از لطف نیست. شهر برلین همچنین معروف به رستوران‌ها و تجربه‌های غذایی. پس ما هم تصمیم گرفتیم بریم به یک رستوران ژاپنی تا سبک تپانیاکی رو امتحان کنیم. کلمه تپانیاکی از 2 بخش تشکیل شده. تپان به معنای صفحه آهنی و یاکی به معنی کباب کردن یا سرخ کردن. در این سبک آشپزی
سرآشپز در مقابل چشم مشتریان با حرکات نمایشی مثل پرتاب کردن مواد غذایی یا آتش‌بازی روی صفحه فلزی شروع به آشپزی میکنه. این سبک غذایی در دهه 1940 در ژاپن به وجود اومد، اما پس از اون به دلیل جذابیت نمایشی و طعم‌های متنوع در کشورهای غربی به خصوص آمریکا بسیار محبوب شد. Are you ready? Let it bounce. من و نریمان خیلی به نمایش‌های موزیکال علاقه داریم و وقتی به شهرهای بزرگ سفر می‌کنیم تلاش می‌کنیم که در صورت امکان حتما یک نمایش رو ببینیم. پس این سفر رو با دیدن یک نمایش موزیکال به پایان رسوندیم.
ممنونم که در این اپیزود همراه ما بودید. تا اپیزود بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.